درود بر عزیزان، وقتتون بخیر. بنده ایمان کوکن هستم، همراه شما با یک پوزیشن لایو دیگه از نماد بازار کریپتو. این بار نماد اتریوم اومده نظرمه. با توجه به ساختار امواج الیوتی یک گام ایمپالس 5 موجی رو به بالا داشتیم. بعد از این کارکشن به اتمام رسید یک گام 5 موجی رو به بالا داشتیم که درجه بالاتر رو یک مد نظرمه که بهتر بگیم که یک اور A، چرا که میتونه یک گام 3 موجی رو به بالا داشته باشیم. بنابراین این گام 5 موجی که در قالب موج یک به اتمام رسیده، در این محدوده به من سقف ماژور رو داده و بعد از تشکیل این سقف ماژور در قالب موج 5 از یک انتظار یک رفتار کارکشن رو دارم. ملاحظه بفرمایید که موج یک من یک ساختار لیدین دیاگوناله و موج دو طبق قوانین امواج الیوت بیشتر از 100% موج یک رو نباید اصلاح کنه که این قوانین حالا پاس شده و بعد وارد یک گام موج 3 شده. از اونجایی که موج دو عمق بالایی داشته، موج 3 من پرقدرت نبوده و همونطور که مشاهده میکنید در این محدود موج 3 به اتمام رسیده و وارد یک رفتار کارکشن شده در قالب موج 4 و موج 4 من یک مثلث ایجاد شده و یک رشد در قالب موج 5 از یک اور A. تارگت موج 5 بر اساس ساختار فیبوی 3 نقطه‌ای در واقع ابتدای موج 3 انتهای موج 3 و انتهای موج 4 رو لحاظ کردم، محدوده فیبوی 61 که تقریبا محدوده رو زده و بعد وارد یک رفتار کارکشن شده. رفتار کانالیزم کاملا مشهود از این که یک ساختار کارکشن رو پیش رو داریم و نکته‌ای که الان بسیار جذابه برای من اینه که خب بعد از اینکه سقف ماژور شناسایی شده، اینجا یک رفتار کارکشن رو داریم که میتونه به صورت یک ساختار 3 موجی در قالب زیگزاگ که W نامیده شده، یک ساختار تلفیقیه، یک ساختار زیگزاگ X و در اینجا میتونه یک ساختار 3 موجی در قالب موج Y باشه به این حالت، یا اینکه میتونه در اینجا یک ساختار مثلث ایجاد بشه در قالب موج Y و اینجا در واقع به قولی قیمت به حالت ساید یک بازی داشته باشه تا اینکه موج وای از دو من به اتمام برسه. موج دو از در واقع موج وای از دو من به اتمام برسه وارد موج 3 میشیم. حالا جمع‌بندی که میشه داشت اینه که بر اساس ساختار انتظار یک در واقع ادامه رفتار کارکشن رو دارم در قالب موج وای و نکته‌ای که هست اینه که برگشتی که در حال حاضر از قیمت دارم تا اینجای کار کاملا برگشتی که فرصت فروش رو به من میده، فرصت پوزیشن سل، یک سل ایدئال میشه اینجا داشت و حد ضررم رو میذارم بالای این محدوده، چرا که موج یک در واقع یک ساختار لیدین دیاگونال شکل گرفته و موج دو من بیشتر از 100% موج یک رو نباید اصلاح کنه. بنابراین من یه مقدار فاصله میدم از کف در واقع سقفی که ایجاد کرده و حد ضررم رو بالاتر از این محدوده میذارم. انتظار اینو دارم که در این محدوده گام نزولی داشته باشم از اتریوم به این حالت. یک ساختار این چینی میشه داشت یا اینکه ساختار به حالت مثلث باشه. نکته‌ای که هست اینه که در این محدوده شرایط فوق‌العاده ایدئالیه برای من برای گرفتن پوزیشن سل. خب من در اینجا ویدیو رو استاپ میکنم و حالا پیش میریم ببینیم چه شرایطی پیش میاد برای این ساختار. بدون اینکه حالا تایم ویدیو زیاد نشه من ویدیو رو پاز میکنم. بنابراین در این محدوده پوزیشن ایدال سل گرفتن برای من فوق‌العاده است با حد ضرر در واقع هولاش 3700 تثبیت بالای 3700.
ریسک منو در نظر بگیرین هولوش 4-5% ریسک منه، ریواردی که به من میده 12% الی 20% ریوارد به من میده. تارگت نهایی هم بخواد ببینه هولوش 20% ریوارد به من میده که یک شرایط فوق العاده ایدئالیه برای پوزیشن گرفتن، پوزیشن استل علاوه ریسک به ریواردی. ویدیو رو استاپ میکنم، همراه بنده باشید. وقت عزیزان بخیر. خدمت رو عرض کنم که از پوزیشن و اعلام حالا محدوده سری که مد نظر بوده، خب همونطور که مشاهده میکنید یک گام نزولی رو فعلا نشون داده و ضعف روند کاملا مشهوده و حالا طبق چارت و توضیحات انتظار دارم که گام نزولی ادامه دار باشه. ولی نکته ای که هست اینه که احتمال اینکه یک گام این چنینه یه موقت یک صعود این چنینی داشته باشیم بعد اون گام نزولی آغاز بشه محتمله، ولی در ماهیت تغییری رو پوزیشنی که مد نظرمه ایجاد نخواهد شد، چرا که ما ساختار کارکشنمون میتونه در واقع به صورت به صورت یک سه موجی در قالب یک کارکشن باشه. احتمالا اینجا یک بالا در قالب A زده، اینجا B یه بالا میتونه موقت بزنه بعد گام نزولی برداشته بشه. بنابراین در ماهیت حد ضرر رو که تو این محدوده یک پوزیشن سل ایدئال میشه گرفت، در واقع ماهیتش رو تغییری ایجاد نمیکنه و با توجه به شرایط کاملا یک موقعیت ایدئال در این محدوده برای گرفتن یک پوزیشن سل. حد ضرر رو که خدمتتون عرض کردم در این بالا این محدوده قرار میدیم و اجازه میدیم که بازار به قولی کارشو بکنه، ببینیم تا کجا پیش میره. امروز هم در واقع امشب شنبه 27 شهریور ساعت 21:59 است. البته استارت پوزیشن و هولاش 5-6 ساعت پیش بود که استارت این پوزیشن رو مد نظر قرار دادیم. از این جهت من تاریخ رو اعلام میکنم که احتمال داره خب یه چند روزی این پوزیشن درگیر باشه و کم کم پیش میریم که ببینیم تا کجا میتونه ادامه دار باشه. و نکته نیست، حالا اگر نکته خاصی مد نظرم بود حتما در ادامه ویدیو خدمت شما عزیزان ارائه خواهم داد. همراه بنده باشید. وقت عزیزان بخیر، امیدوارم که حالتون خوب باشه. همراه شما با ادامه پوزیشنی که مد نظر در قالب دیتای اتریوم. همونطور که عنوان شد محدوده‌ای که برای پوزیشن سل فوق العاده جذابه رو چارت مشخص کردم و برگشت‌ها رو در این محدوده عنوان شد که کاملا یک فرصتیه برای گرفتن پوزیشن سل. همونطور که مشاهده می‌فرمایید که حالا قیمت به این محدوده رسید بعد از اینکه یک ساختار لیدینگ دیاگونال در قالب موج 1 به اتمام رسون با فشار فروش روبرو شد و طبق انتظار در این محدوده با رعایت پوزیشن سلی که مد نظر قرار دادیم با فشار فروش روبرو شد و کماکان تا هدفی که مد نظره با پوزیشن پیش میریم. بهتر اینه که بعد از اینکه این ساختار در واقع شکل گرفت حد ضرر رو به محدوده پوزیشن انتقال بدیم، یعنی به قولی فری ریسک کنیم و در واقع وقتی که فری ریسک میکنید دیگه خیالتون راحته، دیگه پوزیشن وارد یک سودی شده که در واقع یک حاشیه امنی برای خودتون ایجاد میکنید برای اینکه یک موقع در واقع به ضرر نرسه و با خیال راحت همراهی میکنید با نزول قیمت. بنابراین حد ضرر رو از محدوده‌ای که این بالا قرار دادم به طور مثال به این محدوده انتقالش میدم، حد ضررمو انتقال میدم و با نماد همراهی میکنم و اجازه میدم که پوزیشن در واقع ادامه نزول خودش رو انجام بده و طبق انتظار
هدفم برای اینه که این ساختار اینجا موج 1 به اتمام رسیده، در اینجا گام موج 2 به اتمام رسیده. چیزی که مد نظرمه اینه در حال حاضر، اینجا موج 2 من به اتمام رسیده و ریزموج‌های درونی ساختار موج 3 رو در حال به اتمام رسوندنه، یعنی موج 1 از 3، 2 از 3 و در قالب 3 از 3 این نزول میتونه ادامه داشته باشه تا اینکه این سیکل اصلاحی به اتمام برسه و وارد گام بعدی کارکشن بشه. خب امروز یک شنبه 28 شهریور ساعت 17:05 است. همراه شما با پوزیشن مد نظر اتریوم، پوزیشن سلی که گرفتین. من تاریخ رو اعلام میکنم، ساعت رو اعلام کردم که در واقع شاید یه 2-3 روزی زمان ببره تا به هدف مد نظر برسیم و حالا پیش بریم. نکته ای که هست اینه که زمانی که سقف مینوری که اینجا ایجاد شد بعد از تکمیل یک کارکشن در قالب X، در این محدوده یک ساختار لیدین دیاگونال ایجاد شد. این ساختار لیدین دیاگونال گاهم پیش میاد که خب خیلی عزیزان من دیدم در چارتاشون در واقع اینجا رو یک کارکشن میانه میبینن و بعد انتظار یک گام صعودی دارن. این ساختارهای لیدین دیاگونال ساختارهای بسیار مهمیه که در گام اول یک رفتار ایمپالس میتونه شکل بگیره و همچنین میتونه در موج A هم ایجاد بشه. و حالا عزیزانی که با بنده کلاس برداشتن، کلاس آموزشی، این نکات رو من بارها تکرار کردم که ساختارهای لیدین دیاگونال و اندین دیاگونال به چه نحوی شکل میگیره و نحوه گرفتن پوزیشن به چه شکل باشه بهتره، هم در بازار کریپتوکارنسی هم در بازار در واقع فارکس. یک شیوه، یک شگرد معاملاتی در واقع با این ساختار ایجاد میشه که شما این در واقع نحوه رو بست بدید به امواج الیوت و قوانین امواج الیوت، بسیار پوزیشن های جذاب و سوددهی رو میتونید داشته باشید. و نکته‌ای که هست همینطور که حد ضرر رو از محدوده قبل که مشخص کرده بودن انتقال دادن به این محدوده، دقیقاً همین رفتار رو باید رو موج‌های بعدی هم انتقال داد. یعنی اگر به طور مثال با یک همچین ساختاری روبرو بودید که بعد ادامه نزول رو داشت، حد ضرر رو دوباره میایم از این محدوده انتقال میدیم به سقف پایینتر که در واقع حاشیه امن من شرایط بهتری رو ایجاد کنه و حاشیه امن من همراه با سود همراه بشه. کم کم خب الان این محدوده در واقع فری ریسک منه، کم کم این حد ضرر رو انتقال میدیم به پایینتر تا اینکه همراه با سود بشه و تا اینکه پوزیشن نهایی و هدف نهایی رو دریافت کنیم. من در اینجا ویدیو رو پاز میکنم به دلیل اینکه تایم ویدیو زیاد نشه. حالا در ادامه نکاتی باشه حتما در خدمتتون هستم، همراه بنده باشید. وقت عزیزان بخیر، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز دوشنبه 29 شهریور ساعت 9:47 صبح هست. در خدمتتونم با پوزیشن ادامه پوزیشن سلی که رو در واقع اتریوم گرفتیم. همونطور که عنوان شد در این محدوده بود که خب بسیار جذاب بود برای گرفتن پوزیشن سل و عنوان شد که حد ضرر رو میاریم به این محدوده انتقال میدیم. البته حد ضرر وقتی که پوزیشن در این محدوده گرفته شد، حد ضرر به این محدوده انتقال پیدا کرد و بعد از اینکه این گام نزولی برداشته شد و در واقع یک برگشت و یک کارکشن اینجا به من داد، حد ضررم آوردم گذاشتم این محدوده. در حال حاضر حد ضرر رو از این محدوده انتقال میدم به این محدوده
از فری ریسکی که انجام دادم یه مقدار حاشیه امن برای دریافت سودم ایجاد میکنم و حد ضرر از این محدوده به این محدوده انتقال میدم و تا اینجای کارم ملاحظه میفرمایید که دقیقاً طبق چارت پیش رفته. آخرین کندلم 20 سپتامبر 2021 ساعت 8:30 به ساعت در واقع مبدا. خب 20/9/2021 که خب همچنین خدمت رو عرض کنم که این ساختار به اتمام برسه انتظار یه برگشت موقت دارم و مجددا گام نزولی میتونه برداشته بشه. این موجی که الان درش هستیم موج در واقع 3 از ساختار A از Y من هست. این ساختار A به صورت 5 موجی هست و بعد از این ساختار 5 موجی به اتمام برسه یک موج A من به اتمام میرسه، بعد وارد موج C میشیم. این B میانه هم هست در قالب کارکشن و بعدش میتونه این ساختار شکل بگیره. ساختار مثلث محتمل شکل گیریش اگر بخواد مثلث شکل بگیره در واقع احتمال داره که ساختار با همچین شرایطی روبرو بشه و حالا من این چارت رو اینجا قرار دادم، این احتمال داره اینجا شکل بگیره. تو این محدوده درجا بزنه تا اینکه آماده بشه برای حرکت. به هر حال باید علائم دیده بشه. اگر علائم دیده بشه من پوزیشنم احتمال داره ببندم، چرا که خب پوزیشن از این محدوده تا اینجای کار بلاش 11% گین داده کوتاه مدتی و با برنامه ریزی کرد. فعلا علائمی برای برگشت در قالب مثلث نمیبینم، ولی این سناریو پابرجاست و محتمله. باید بر این اساس هم برنامه ریزی کرد که آیا این ساختار محتمله که این مثلث ایجاد بشه یا به صورت یک ساختار زیگزاگ در قالب وای به اتمام میرسه. بنابراین همراه بنده باشید. من مجددا ویدیو رو پاز میکنم. اگر نکته‌ای رسیدم حتما ویدیو رو ادامه میدم. وقت عزیزان بخیر. خدمت رو عرض کنم که دوشنبه 29 شهریور ساعت 16:56 است. همراه شما با پوزیشن اتریوم، پوزیشن سلی که در این محدوده گرفتیم و عنوان شد که درون موج 3 از ساختار A هستیم از Y. انتظار میره که در این محدوده کم کم شروع کنه به قولی گام نزولی آروم گرفتن و شروع کنه به کفسازی و انتظار برگشت رو میشه داشت. ولی نکته‌ای که هست اینه که کماکان گام نزولی پابرجاست. اینطور نیست که تا به این محدوده میرسه ما پوزیشن سلمون رو در واقع به بای تبدیل کنیم، چرا که باید در واقع تریگرهای برگشتی صادر بشه. در حال حاضر درون موج 3 هست. حتی احتمال داره از این گام نزولش ادامه بیشتری داشته باشه، شدت نزول ادامه بیشتری داشته باشه. ما با نماد همراهی میکنیم پوزیشن سلمون و حد ضرر رو ابتدا از فری ریسک، ابتدای کار در این محدوده بود که بعد فری ریسکش کردیم، بعد آوردیمش روی این محدوده. الان حد ضرر رو میارم بالای این محدوده و حتی میتونم تو این محدوده که تراکم حجمی داره بالای این محدوده قرار بدم. در واقع این تغییر حد ضرر به من چه کمکی میکنه؟ کمک میکنه که زمانی که برگشتی کرد من پوزیشنم با سود همراه باشه. به همین راحتی. یعنی شما اصول امواج الیوتو بشناسید، به زیبایی میتونید از بازار نوسانات مد نظرتون رو بگیرید. در این محدوده عنوان شد پوزیشن سل اجرا بشه. همونطور که ملاحظه میکنید تا اینجای کار نزدیک به 16% گام نزولی داشته.
طی پروسه زمانی بسیار کوتاهی و این یک پوزیشن ایدئاله، یک پوزیشنیه که همراه با اصول امواج الیوت پیش رفته و بر این اساس پیش میریم. شدت گام نزولی افزایش پیدا کرده و این نکته‌ای هست که احتمال داره که حتی گام نزولی تا محدودهای هولاش 2600 هم گام نزولیش ادامه بده. بنابراین من با پوزیشن سل همراهی میکنم، اجازه میدم که تا جایی که بازار همراه این پوزیشن سل هست و به قولی ادامه پیدا میکنه، بنده هم با این پوزیشن سل همراهی میکنم تا وقتی که این حد ضررهایی که پایین میارم در واقع زده بشه و سیو سود رو داشته باشم. بنابراین کماکان همونطور که مشاهده میکنید شدت نزول بازار افزایش پیدا کرده و این گام نزولی فعلا ادامه داره و در جایی که بخواد برگشت کنه، چون در گام موج وای از 2 هستیم، در جایی که بخواد برگشت کنه در واقع علائمی که صادر میکنه در واقع نشانه است برای برگشت. یعنی اینطور نیست که به راحتی از اینجا بلافاصله برگشت کنه، حتما یه الگوهای برگشتی صادر میکنه، دیده میشه رو چارت که میتونید پوزیشن سلتون رو کم کم کنسل کنید، در واقع پوزیشن سلتون رو سیو سود کنید و به پوزیشن بایتون اضافه کنید و پوزیشن بایتون رو اجرا کنید. بنابراین کماکان گام نزولی ادامه داره و تا وقتی که این اهداف نزولی پابرجاست با نماد همراهی میکنیم. همراه بنده باشید انشالله که بتونید دریافت سود خوب و منطقی از این پوزیشن داشته باشیم. در خدمتتون هستم. وقت عزیزان بخیر، در خدمت شما هستم با ادامه رفتار پوزیشن اتریوم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید خب یه گام نزولی خوبی رو برداشته. الان هم دقیقاً خب دوشنبه 29 شهریور ساعت 19:24 است. بر اساس ساختار امواج خب محدوده ورودمون در این محدوده است. این گامو من حذف کنم، بر اساس ساختار امواج به نظر میاد که در حال حاضر درون موج ساختار موج 3 باشیم و به زودی یه بالا داریم، یه بالای مختصر داریم. این بالای مختصر احتمالاً عرضم به حضورتون که احتمالاً محدوده فیبوی 38 و 50 رو هم بتونه ببینه، یعنی حتی تا اینجای کار هم میتونه ببینه. بعد وارد مجددا، یعنی موج 4 من اینجاها تکمیل بشه، بعد مجددا وارد گام موج 5 بشیم. و این نکته ای که هست اینه که موج وای ما باید به صورت 3 موجی باشه، یعنی گام اصلی به صورت 3 موج باشه. یعنی این 5 موج تکمیل بشه باید دوباره یه برگشت در قالب موج، این 5 موج میشه موج A من، یه برگشت در قالب موج B داشته باشم، بعد مجددا یه گام نزولی در قالب موج Y. این شرایط محتمله مگر اینکه ساختار در ابتدای کار به صورت یک ساختار A B و C باشه، یعنی یک ساختار در واقع فلت ساده زده باشه، یک ساختار ABC ساده که یک ساختار 3 موجی داریم بر اساس قوانین امواج الیوت در قالب فلت که یک 3 موجی داریم، بعد یک 3 موجی هم در قالب B و یک 5 موجی به من بده در قالب موج در واقع C. بنابراین این سناریو جایگزین من برای ساختار کارکشن اینه که کل این کارکشن در قالب ABC باشه.
و میشه گفتش که یک برگشت موقت در اینجا داشته باشیم و بعدش گام نزولی رو اینجا داشته باشیم و بعد از اینکه ساختار 5 از 30 به اتمام برسه وارد یک گام صعودی میشه. اون گام صعودیه رو باید رصد کرد، مد نظر قرار داد که آیا این ساختار مثلث هم در واقع حذف کردم، چرا که شتاب حرکت به نظر میاد که یک گام ایمپالس در قالب موج سی باشه و مثلث نباشه، چرا که مثلث خب شتاب حرکتی کاهشی که داره یه مقدار به این اندازه نیست، یه مقدار کنترل شده تر است. به همین دلیل من اون سناریوی مثلث رو فعلا حذف میکنم و تمرکزم رو میذارم رو ساختار موج سی از در واقع یک ساختار ساده و بعد از اینکه این ساختار 5 از 30 به اتمام رسید، برگشتی که در بازار شکل میگیره احتمالاً بتونه یک سه موجی باشه در قالب X. بنابراین بلافاصله اگر ساختار به صورت ABC باشه احتمال داره این کارکشن یه مقدار زمان بر هم بشه، یعنی این کلا این گام نزول در قالب یه W باشه، بعد دوباره یه X بزنه، بعد دوباره Y بخواد بزنه. به هر حال باید سناریوها رو مد نظر قرار داد، یعنی اینطور نیست که یک سناریو به صورت 0 و 1 در نظر بگیریم بگیم که آره حتما باید این سناریو پیاده شه. ما بر اساس ساختار پیش میریم، ولی خب این سناریویی که پیش رو داریم احتمال داره که یک تغییراتی داشته باشه. اگر به صورت ABC باشه میتونه برگشت در قالب X باشه و این ABC در قالب یه W باشه و حالا عزیزانی که امواج الیوت رو حالا تسلط دارن و حالا یا افتخار دادن با بنده دوره رو برداشتن، مطمئنا این بحث کارکشن رو کلا درک میکنن، میدونن که اگر ساختار به صورت یک ABC باشه و یک کارکشن ساده به من داده باشه، احتمال اینکه برگشت در قالب X باشه و مجددا وارد Y بشیم هست. و اینکه اگر به صورت یک ساختار WXY که اول در نظر گرفتیم باشه، احتمال اینکه گام کارکشن به اینجاها به اتمام برسه و گام صعودی آغاز بشه هست، صعودی اصلی که مد نظر، چرا که یک ساختار اصلاحی دوگانه به من داده و احتمال داره که حالا دیگه با همین دوگانه بسنده کنه و آماده بشه برای گام صعودی. بنابراین خب کماکان برگشت رو در قالب موج 4 میبینم. من یه مقداری حد ضررم از این محدوده فاصله میدم که یه مقدار جای بازی بدم به این، و این محدوده معمولا محدوده‌ایه که کم کم میتونه آماده بشه برای گام موج 4 و گام نزولی رو برداره. حالا برای که یه حاشیه امنی ایجاد بشه لحاظ بحث کلاسیک اینه که یه خط روند هم میتونید اینطور رسم کنید. این خط روند در توضیحات امواج الیوت اومده که یک خط روند به قولی 0 و 2، خط روند 0 2 رو که رسم کنید حاشیه محدوده پایان موج 4 تون رو بهتون میده، یعنی شما به این وسیله میتونید در واقع محدوده‌ای که پایان موج 4 باشه رو پیدا کنید. ولی خب نکته‌ای که هست اینه که احتمال داره موج 4 یه مقدار از این حاشیه عبور کنه و یه مقدار بالاتر شادو بزنه بعد گام نزولی برداره. این انعطاف پذیری رو در معاملاتتون داشته باشید، به صورت مطلق نگاه نکنید این محدود، چون که این ابزاریه برای اینکه محدودهای کارکشناتون رو به درستی بتونید تشخیص بدید. بنابراین کماکان گام نزولیه و حالا تا وقتی که این حد ضرری که پایین آوردن فعال نشده میتونه محدودهای نزول تا محدودهای هولاژ 2600 هم ببینه. و من این حد ضرر رو برای چی آوردم پایین؟ برای این آوردم پایین که اگر این سناریو شکل نگرفت من یه حاشیه امنی داشته باشم و پوزیشنم بسته شه، با سودم بسته شه.
حتما در معاملاتتون این ساختار و این در واقع جابجایی حد ضرر رو در واقع مد نظر قرار بدین و با خیال راحت سرمایه گذاری کنید. ورود و خروجاتون رو بر این اساس انجام بدین و تا اینکه بتونید یه برنامه‌ریزی درستی نسبت به معاملاتتون داشته باشید. امواج الیوت خیلی به شما کمک میکنه که در واقع همگام با روند بازار معاملات داشته باشید و به صورت مقطعی نیست، به صورت کاملا روندی تسلط پیدا میکنید به ساختار و آینده حرکتی نماد. سایر ساختار بحث‌های تکنیکالی یه مقدار ذهن رو محدود میکنه به تعداد کندل های محدودتری که این حمایت محدوده مقاومت به طور مثال اون محدوده رو چی کار میکنه، ولی این بر اساس رونده. یعنی اینجا خیلی راحت شما بر اساس ساختار و الگوها میتونید روند رو شناسایی کنید و بر اساس الگوهاش در واقع گام بردارید و پوزیشن بگیرید، خارج بشید، ورود کنید. بنابراین من این حد ضرر رو جابجا کردم، به این محدوده رسوندم. محدوده سل هم در این محدوده بود و اجازه میدم بازار به قولی کارش رو انجام بده. حالا سوال برای شما عزیزان پیش میاد، این احتمال داره اینجا تو این محدوده مثلا دیگه به این محدوده 4 هم نرسه؟ بله، میتونه موج 4 رو یه مقدار اینجا تو این محدوده درجا بزنه و عمق قیمتی این همچنان نداشته باشه و یه مقدار تو همینجا بازی کنه بعد بره برای 5. این ساختار محتمله، ولی برای من هشدار اینه که این محدوده رو اگر به بالا شکست با قدرت، احتمال داره که الگو تغییر کنه و پوزیشن من بسته بشه بهتره، چون که حد ضرر رو آوردم یه حاشیه امنی برای خودم ایجاد کردم. همراه بنده باشید. فعلا من ویدیو رو پاز میکنم تا انشالله بتونیم در ادامه نکته‌ای باشه در خدمتتون باشم. وقت عزیزان بخیر، امیدوارم که حالتون خوب باشه. همراه شما با ادامه پوزیشن ارزم به حضورتون اتریوم، ببینیم رفتارش به چه شکل خواهد بود و در ادامه چه برنامه ریزی داشته باشیم بهتره. خب امروز تاریخی که هستیم سه‌شنبه 30 شهریوره، ساعت 10:27. همراه شما هستم با ادامه پوزیشنی که باز کردیم از پوزیشن اتریوم. همونطور که مشاهده میکنید انتظار میره که یک برگشت موقت داشته باشیم در قالب موج 4 و کماکان اینجا فشار فروش یه مقدار کاهش پیدا کرده و احتمال اینکه یه برگشت موقت داشته باشیم کاملا هست و حد ضرری که مد نظر هست تو این محدوده در واقع لحاظ کردیم و جابجا فعلا نمی کنیم و آماده هستیم که یه برگشت موقت نهایتا داشته باشیم تا این محدوده و مجددا وارد گام نزولی بشیم. این گام نزولی میتونه مجددا تا این محدوده یا اینکه این محدوده گام نزولی برداشته بشه و بعد آماده بشه برای یک برگشت. حالا برگشت میتونه در قالب موج X باشه یا یک ایمپالس صعودی. خب همراه شما عزیزان هستم، مجددا ویدیو رو پاز میکنم تا در ادامه ببینیم چه پیش خواهد اومد. وقت عزیزان بخیر، همراه شما با ادامه رفتار پوزیشن اتریوم، ساعت 17:24 سه‌شنبه 30 شهریور. همونطور که مشاهده میکنید یک ساختار 5 موجی رو داریم در قالب موج C. این ساختار میتونه اگر با سناریوی ABC باشه، خب مسلما در گام موج C یک 5 موجی رو داریم. اگر در ساختار WXY باشه، این 5 موجی موج A من هست و یک B دارم و مجددا یک گام نزولی هم خواهم داشت، یعنی یک ساختار این چنین ایجاد میشه تا اینکه 3 موجی Y تکمیل بشه. این سناریو خیلی احتمالش کمتره چون علاوه زمانی مقدار نقض قوانین داریم، بنابراین سناریو محتمل همین ABC هست
که این ساختار ABC خودش میتونه اینجا یه W باشه و بعدش یک X موج به بالا داشته باشیم حداقل. خب نکته که هست اینه که در این محدوده در گام موج 4 هستیم و به نظر میاد که درون ساختار موج 4 یک مثلث رو داشته باشیم، اینطور که از ساختار موجی پیداست. به نظر میاد که ساختار مثلث داریم و این محدوده میتونه در واقع کارکشن موج 4 از سی من یه مقدار درجا بزنه و این درجا زدنه میتونه حتی تا نزدیک های خط روند 0.2 که در نظر گرفتیم پیش بره و بعد وارد گام موج 5 از سی بشه. به هر حال این محدوده خیلی مهمه برای من. یکی که حد ضررمون محدوده‌ای که مشخص کردم کماکان پاورجاست و اگر این موج محدودی که مد نظر قرار دادیم در واقع این خط روند رو به بالا بشکنه و حرکت قوی داشته باشه، این برای من یه هشداریه که احتمال داره بر اساس یک ساختار سناریویی برگشت کنه و یعنی استارت برگشت رو از همین جا بزنه. ولی کماکان اینطور که از ریز موجها پیداست به نظر میاد که ساختار در واقع 4 از سی هستیم و درون یک مثلث و گام نزولی میتونه ادامه پیدا کنه تا فیبوی 61 تا محدودهای 2600 و بعد از تکمیل شدن اصلاح موج 4 از سی میشه نظر داد که در واقع موج 5 از سی من تا چه محدوده میتونه ادامه دار باشه. بنابراین کماکان بازار یک توی محدوده به صورت رنج رفتار کرده تا اینجای کار و باید فعلا صبور باشیم ببینیم در ادامه چه واکنشی رو داریم و بر اساس کارکشن موج 4 تصمیم نهایی رو بگیریم نسبت به گام موج 5 هستی. همراه بنده باشید انشالله که مفید واقع بشه. وقت عزیزان بخیر، در خدمتتونم با ادامه پوزیشن اتریوم. امروز چهارشنبه 31 شهریور ساعت 9:06 صبح همراه شما با ادامه رفتار پوزیشن اتریوم ببینیم چی کار کرده و چه تصمیمی میتونیم داشته باشیم. خب همونطور که خدمتتون عرض کردم در اینجا مد نظر بود احتمال اینو دادیم که یک ساختار مثلث در قالب موج 4 زده بشه، ولی موج 4 رو به صورت در واقع ساده زده و در حال حاضر درون ساختار موج 5 هستیم و با نکته‌ای که تاییدیه موج 5 به من میده اینه که واگرایی بین کف ها ایجاد شده و یک نشونه ایه برای اینکه ساختار موج 5 باشیم. احتمال داره که این محدوده این مدت بازی کنه یا حتی در ساختار موج 5 یه اندین دیاگونال شکل بگیره. به این حالت به طور مثال یکم درجا بزنه بعد آماده بشه برای یک گام صعودی در قالب موج X ابتدایی، یعنی موج X ابتدایی اومده نظر قرار میدیم برای برگشت. اگر شرایط فوق‌العاده ایدئال بود، موقعیت بهتر بود، خب همراهی میکنیم، اجازه میدیم رشد بیشتری داشته باشه. در غیر این صورت در واقع یک ساختار موج X رو داریم و مجددا یک وای نزولی و این سناریویی که اول در حالت دو حالت در نظر داشتیم به صورت WXY، اون سناریو به قولی منتفی شد و ساختار به صورت یک ABC هست و الان درون موج 5 از C هستیم. این خطوطی هم که رسم کردم خطوطی بود که قبلا رسم شده بود و این کاملا راه همون حرکت رو رفته، یعنی از این محدوده یه برگشت موقت داشتیم به بالا در قالب موج 4 و یه گام نزولی. این در واقع همین ساختار شکل گرفت و درون موج 5 اصلی هستیم که گام موج 5 اصلی میتونه به صورت یک اندین دیاگونال شکل بگیره. من در اینجا پوزیشن
سلمو میبندم، پوزیشن سلمو میبندم، برنامه ریزیم اینطوره که پوزیشن سلمو میبندم و چرا که خب سود خیلی خوبی به من داد این پوزیشن سل. شما در نظر داشته باشید کوتاه مدت نزدیک به 22% به من گین داده و من این پوزیشن رو میبندم و صبور هستم تا اینکه الارم و تریگرهای برگشتی صادر بشه تا اینکه پوزیشن بای رو بخوام باز کنم. همونطور که مشاهده کردین با ساختار موج امواج الیوت شما به راحتی میتونید با بازار ارتباط برقرار کنید، بازار رو بشناسید، به موقع ورود کنید، به موقع خروج کنید، هر کدوم از این موج‌ها براتون یک معنی داشته باشه و هر برگشتی و حرکت نبینید. مثلا همین موج 3 که یک برگشت شکل گرفت بلافاصله، خب اگر دیدگاه الیوتی نداشته باشید، دیدگاه موجی نداشته باشید، بلافاصله میخواین ورود کنید، میگید الان دیگه میخواد بازار حرکت کنه. یا این موج یکی که اینجا یه حرکت این چنینی شکل میگیره، بلافاصله شما برنامه‌ریزی میکنید، میگه خب بخواد بازار حرکت کنه بای بگیرم. در صورتی که امواج الیوت با شما ارتباط برقرار میکنه و دیگه میدونید کجاها موجها چه معنی به شما میده و به معاملاتتون میده، ماهیت میده به معاملاتتون و هر برگشتی رو بلافاصله تصمیم نمیگیرید برای گرفتن پوزیشن بای. من این دوره‌های امواج الیوت رو 0 تا 100 رو به صورت کامل آموزش میدم و عزیزانی که همراه بنده هستن باعث افتخاره که چارتایی که میبینم به راحتی این عزیزان این امواج رو میشناسن و ارتباط برقرار میکنن و باعث افتخار منه. خب این دقیقاً 22 سپتامبر 2021 این پوزیشن بسته شد. 22/9/2021 دقیقاً امروز این پوزیشن بسته شد و اجازه میدیم که حالا اینجا بلافاصله اینطور نیست که من پوزیشن رو ببندم بلافاصله بخوام پوزیشن بای بگیرم، نه، اینجا با تریگر خرید به من بده. احتمال داره اینجا یه مقدار بازی کنه یا حتی به طور مثال موج 3 گسترده زده باشه، ولی خب من دیگه وارد احتمالاتش نمیشم، چرا که ریسک بکنم پوزیشنم رو نگه دارم و در اینجا پوزیشنم رو میبندم و کم کم آماده میشم برای اینکه یک گام صعودی هرچند کوتاه مدت در قالب ایکس موج داشته باشید. همراه بنده باشید، کانال یوتیوب بنده رو دنبال کنید. من ویدیوهای لایو گذشته که گذاشتم و این ویدیو لایو رو در اون کانال یوتیوب آرشیو میکنم. کانال یوتیوب بنده با آدرس ایمان کوکن تو یوتیوب سرچ کنید، این کانال رو میتونید سابسکرایب کنید. من ویدیو لایو های گذشته رو در اینجا آرشیو کردم، شما میتونید امواج الیوت رو تسلط بیشتری پیدا بکنید و این ویدیو لایو ها دقیقاً ساختار امواج الیوت قرار گرفته که به چه نحوی پوزیشن باز میشه، چطور بسته میشه و در مجموع امیدوارم که در واقع این موارد دردتون بخوره، یعنی در واقع بتونید ارتباط برقرار کنید که چطور پوزیشن ها رو دریافت کنید و بگیرید و در نهایت آرزوی موفقیت میکنم برای شما عزیزان. انشالله که در بازار مالی همیشه موفق باشید و بتونید به نحو احسن از این بازار پرنوسان دریافت سود خوبی داشته باشید. باعث افتخاره که شما عزیزان همراه بنده هستین. امیدوارم که شاد و سرزنده و پیروز باشید.